روز سه‌شنبه در جریان کنفرانس خبری امور خارجه آمریکا در رابطه با مذاکرات احیا از نت پرایس این سوال پرسیده شد که چرا واشنگتن یک سکوت عمیق کرده در رابطه با اثرگیری مذاکرات احیا، که نت پرایس گفت که او این سکوت رو عمیق توصیف نمی‌کنه، تحول تازه‌ای وجود نداره، اگر داشت او در اختیار خبرنگاران قرار می‌داد، اما همچنان آمریکا معتقده که بازگشت ایران به تعهدات هسته‌ایش و احیای برجام تأمین کننده امنیت ملی آمریکاست و آمریکا و متحدان اروپاییش و دیگر کشورها بر این باورند که احیای برجام به نفع همگان هست و هیچ کسی مایل نیست که ایران بتونه به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنه. در سوال دیگری از نت پرایس در رابطه با کشته شدن صیاد خدایی، افسر سپاه قدس پاسداران در تهران پرسیده شد و نت پرایس گفت که او گزارش‌ها رو دیده و قطعاً میتونه تایید بکنه که آمریکا هیچ گونه دخالتی در این اقدام نداشته. مشابه پاسخی است که امور خارجه آمریکا به ایران اینترنشنال روز دوشنبه داد و گفت که آمریکا هیچ دخالتی در این رابطه نداشته. به کار بردن کلمه قطعاً در پاسخی که نت پرایس داد، متلی خبرنگار آسوشیتد پرس رو بر این داشت که از او بپرسه که چرا از این کلمه استفاده کرده و کسی اصلا از او نپرسیده که آیا آمریکا دخالتی در این امر داشته یا نه، که تنها نت پرایس به این صحبت‌های متلی لبخند زد و پاسخی نداد. اما گذشت از کنفرانس خبری امور خارجه آمریکا، تحول دیگری که روز سه‌شنبه اتفاق افتاد در رابطه با برجام گزارشی است که وبسایت پولیتیکو منتشر کرده در این رابطه که جو بایدن تصمیم قطعی خودش رو در رابطه با خارج کردن سپاه پاسداران جمهوری اسلامی از فهرست سازمان‌های تروریستی خارجی FTO گرفته و این تصمیم قطعی است و آمریکا مایل نیست که دست به این اقدام بزنه و این تصمیم قطعی رو دقیقاً یک ماه پیش هم به نخست وزیر اسرائیل نفتالی بنت منتقل کرده و جو بایدن در تماسی به او اعلام کرده که آمریکا دست به این اقدام نخواهد زد. سمیرا قرایی، واشنگتن.